پس چه کار کنیم که از این آردجو یه نون نرم به دست بیاریم؟ در مورد نگهداری طولانی مدت این نون جو امروز میخوایم با همدیگه به درخواست شما عزیزان نون جو درست بکنیم. این نون جو نیاز به تنور و فراهم زن نداره، فقط روی گاز پشت یه سینی یا مایتابه آماده میشه. نون جویی که امروز به این روش درست میکنیم به نرمی نون لواش میشه و به هیچ عنوان دندونگیر و سفت نمیشه، با رعایت کردن تمام نکاتی که در ادامه ویدیو بهتون میگم. پس اگر دوست دارید که در نهایت یه نون جو به این کیفیت و به این بافت داشته باشین، حتما تا آخر این ویدیو با من همراه باشین. برای این نون جو تقریبا 280 میلی لیتر آب ولرم داریم که من یه مقداریشو توی یه لیوان جدا میریزم که خمیر مایه‌مو داخلش به عمل بیارم و از سالم بودنش مطمئن بشم. برای تغذیه این خمیر مایه 7 گرم شکر لازم داریم. اگر که محدودیت توی خوردن شکر دارین میتونید به جاش یه قاشق چایخوری عسل اضافه کنید. کامل همش میزنم تا شکر کاملا داخل این آب حل بشه. من مقادیر رو هم به گرم هم به پیمانه توی قسمت دیسکریپشن براتون مینویسم. اگه جایی یادم رفت عنوان بکنم میتونید قسمت دیسکریپشن رو مطالعه بکنید. خب بهش 7 گرم هم خمیر مایه اضافه میکنم و اینجا دیگه لازم نیست خیلی هم بزنیم، در حد مرطوب شدن خمیر مایه کافیه، همینقدر. حالا درش رو با یه درپوش میذارم و بین 5 تا 15 دقیقه زمان میبره که این خمیر مایه توی دمای محیط به دور از باد کولر و پنکه شروع بکنه به فعالیت. برای این نون جو نیاز داریم به 200 گرم آردجو سبوسدار. از اونجایی که آردجو یه آرد سنگینی هست و داخلش هیچ پروتئین و گلوتنی وجود نداره، خمیری که ازش به دست میاد یه خمیر سفت و غیر کیسانه و پهن کردنش فوق العاده سخته و نونی هم که ازش به دست میاد یه نون سفت و زبر هست. و چه کار کنیم که از این آردجو یه نون نرم به دست بیاریم؟ به همون اندازه که آردجو داریم از آرد گندم استفاده میکنیم، یعنی 200 گرم آردجو استفاده میکنیم، 200 گرم هم آرد گندم اضافه میکنیم که آرد گندم داخلش گلوتن و پروتئین هست و باعث میشه که خمیر کیسان بشه، نون خیلی خوب پف بکنه و بافت بهتری پیدا بکنه. و چه بهتر که این آرد گندمتون هم آرد سبوسدار باشه که هم از خواص کامل جو استفاده کرده باشین، هم از خواص کامل آرد گندم. خب من الان آرد گندم رو کامل اضافه میکنم به آرد جو و یه قاشق چای خوری هم بهش نمک میزنم. نمک رو داخل آرد گندم و آرد جو مخلوط میکنم تا به صورت کاملا یه دست پخش بشه. اینجا دیگه خمیر مایه‌مونم فعال شده، ببینید قشنگ روش کف کرده و داخلش هم پر از حباب هواست. خمیر مایه‌مونم اضافه میکنم و به طور کامل محتویات داخلش رو خارج میکنم. از اون میزان آبی که باقی مونده بود یک کم دیگه بهش آب میزنم و در حد 2-3 تا قاشق از این آب رو نگه میدارم. توی این رسیپی میزان آرد ثابت هست، میزان آب متغیر هست و الان من از مرکز شروع میکنم به هم زدن. مواد خشکه و من بازم بهش آب اضافه میکنم. خب همونطور که میبینین خیلی خمیر سفته و من بقیه آبم بهش اضافه میکنم. هر جا که دیگه با قاشق نمیشد هم بزنیم، بقیه کارو با دست انجام میدیم. به خاطر اینکه آبخور و آرد با هم دیگه مختلفه، جذب رطوبتشون و در واقع جذب آبشون فرق داره و ممکنه برای شما در مجموع همون 240 میلی لیتر آب کافی باشه و ممکنه که یا کمتر لازم باشه و یا ممکنه حتی یک کمی بیشتر لازم باشه. الان خمیر من باز یه مقداری آب نیاز داره، به اندازه یه قاشق غذاخوری بهش آب میزنم و مجدد مخلوطش میکنم. آبم به یک باره اضافه نمی کنم چون ممکنه که خمیرم شل بشه. من 2 قاشق غذاخوری دیگه بهش آب اضافه کردم تا خمیرم به این حالت در بیاد. ببینین کاملا منسجمه دیگه، حالت تکه تکه نیست و کمی هم چسبنده است. باید حتما این چسبندگی کم رو داشته باشه. من بهش 20 گرم روغن اضافه میکنم. اگر که محدودیت دارین توی مصرف روغن گیاهی بزنین یا اینکه کلا روغن نزنین. و حالا خیلی کم
در حد بارانی کردن آرد رو سطحم آرد میپاشم، خمیر رو منتقل میکنم به سطح کارم، رو خمیرم خیلی کم جزئی آرد میزنم، دستمم یک کمی داخل آرد میزنم و شروع میکنم به ورز خمیر. حدوداً 10 دقیقه باید این خمیر ورز بخوره تا چسبندگی جزئی که داره گرفته بشه. حالا تو این حین اگر دیدین که خمیرتون حالت آبکی شده، میتونید میزان آردی که میزنید به خمیر و سطح کارتون رو کمی بیشتر بکنید و برعکس اگر دیدین که خمیرتون حالت تکه تکه و سفت داره و حالت یه دست نیست، بهش میتونید خیلی کم در حد چند قطره بهش آب اضافه کنید، ورزش بدین تا خمیر به اون درجه‌ای که میخواین برسه. همونطور که توی ویدیو میبینید من خمیر رو چنگ نمیزنم، چون این چنگ زدن باعث میشه که خمیر خیلی به دستتون بچسبه و اون حس واقعی چسبندگی خمیر رو متوجه نمیشین، بهش آرد زیاد میزنید و خمیرتون رو سنگین میکنین، در نهایت هم نون جوتون سفت میشه. ببینید با این قسمت از دست من خمیر رو هل میدم به جلو و با انگشتای دستم خیلی آروم هل میدم به عقب با کمترین تماس و هر دفعه‌ای هم خمیر رو جابجاش میکنم. حین ورز دادن هر موقع احساس کردین که خمیر داره به دستتون یا به سطح کارتون میچسبه، خیلی کم دوباره سطح کارتون رو آرد پاشی میکنید و دستتون هم کمی داخل آرد ببرین و به ورز خمیر ادامه بدین. خب 10 دقیقه است دارم این خمیر رو ورزش میدم و ببینین یه خمیری به دست اومد که به سطح کار نمیچسبه، یعنی سطح کار رو خمیری نمیکنه و به دست تمیز و خشکم به هیچ عنوان نمیچسبه. لطافت خمیرم ببینین مثل خمیر نونای آرد گندمی نیست که خیلی لطیف باشه، ولی باز لطافت خودشو داره، نباید خیلی سفت باشه. حالا تو همون ظرفی که خمیر رو آماده کردم یک کمی آرد میپاشم، خمیر رو داخل ظرف قرار میدم، خیلی کم رو سطح خمیرم هم آرد میپاشم که بعداً به این پلاستیکی که روش میکشم نچسبه. کامل رو سطح خمیر رو بپوشونین و در نهایت هم روش رو یه دستمال حوله‌ای میندازم و اجازه میدم که 1 ساعت 1 ساعت و نیم این خمیر توی دمای محیط به دور از باد کولر و پنکه استراحت بکنه تا یه مقداری حجم بگیره. بعد از 1 ساعت استراحت خمیر ما پف کرده و حجم گرفته. حجمش دیگه بیشتر از این نمیشه، یعنی مثل نونای آرد گندمی انتظار نمیره که حجمش 3 برابر بشه، در همین حد که پف کرده عالیه. حالا پف خمیر رو میگیرم و منتقلش میکنم به سطح کار. به شکل یک ساندویچ مسطح در میارم، یعنی یه ساندویچ کاملا یک نواخت و به 6 تا 7 قسمت تقسیم میکنم. من هر قسمت از خمیر رو یه چونه گرفتم، خمیر رو از هر طرف هدایت میکنیم به زیر و رو سطح کار میغلطونیم تا سطح خمیرم کاملا صاف و یه دست بشه. ببینید دست من آزاده، به خمیر هیچ فشاری نیست. خب به این صورت که در اومد میذارمش زیر یه نایلون فریزر و حتما روشم میپوشونم که چونه هام به هیچ عنوان خشک نشه. اینجا من یه سینی روحی دارم، میذارمش رو حرارت ملایم از الان که سطحش کاملا داغ داغ بشه. وقتی که خمیر پهن شده رو روش میذارم سریع شروع بکنه به پختن. اگر که سینی روحی نداری میتونید از مایتابه استفاده بکنید. من قبلا توی یه سری از آموزشام از مایتابه استفاده کردم، فرقی نمیکنه. هم میتونین از قسمت داخلی سینی یا مایتابه‌تون استفاده کنید، هم از قسمت پشت که خب قسمت پشت خیلی راحت تره، چون خمیر خیلی راحت روش قرار میگیره و کج و موج نمیشه. برم بذارمش رو حرارت و خمیر رو بیاین بازش کنیم. خب میتونید شما یه سری از این چونه ها رو کنجدی بکنید مثل من، هم میتونین از کنجد سیاه استفاده کنین، هم از سیاه دونه و هم این که میتونید بهش یکم زیره بزنید که سردی نون جو رو هم بگیره. الان من اینجا فقط کنجد سیاه دارم، چونه رو به این صورت قرارش میدم توی ظرفی که پر از کنجد هست، خوب فشارش میدم تا حد امکان بهش کنجد بچسبه. حالا سطح کارمو به میزان زیاد آرد میپاشم، حتی اگر خمیرتون چسبنده هم نیست باید آرد پاشیش بکنی. خب الان این خمیر رو دوباره من با دست به این صورت گردش میکنم
و روی خمیر رو فشار میدم و یک کم خمیر رو با دست بازش میکنم. حالا شما میتونید خمیرتون رو کامل با دست باز بکنید، هم میتونید با یه وردنه، هم میتونید با کنار یه لیوان گرد خمیر رو کاملا باز و گردش بکنید و حتما وردنه رو آردپاشی کنید چون نباید به سطح خمیرتون بچسبه. هر دفعه‌ای هم اینطوری نون رو برش می‌داریم، جابجاش می‌کنیم که مطمئن بشیم به سطح کار نچسبیده و اگر چسبیده حتما باید یه مقداری آرد بپاشین. برای باز کردن خمیرم از قسمت مرکز خمیر رو به طرف بالا میارم، دوباره از قسمت مرکز به طرف پایین، از قسمت مرکز به طرف راست و دوباره از قسمت مرکز به طرف چپ و سعی می‌کنم که شکل گرد این خمیر رو کاملا حفظ بکنم. ببینید الان این خمیر من چسبید. به کمک یه چاقویی همچین وسیله‌ای خمیر رو جابجاش بکنین، زیرش آرد بزنین و مجدد بازش بکنین. تقریبا به قطر 20 سانتی متری بازش کردم. حالا برای اینکه دور تا دور خمیرم تر و تمیزتر و صافتر و گردتر باشه به کمک یه رول بر اضافات خمیر رو میبرم و این خمیر رو دور تا دور این وردنه میپیچم. هر بارم که میارمش بالا آرده اضافی که زیر سطح نون هست و ازش پاک میکنم. با دست یا با فرچه میتونین این کار رو انجام بدین. حتما این کار رو انجام بدید چون این آرده‌ای که زیر سطح نون هستن میتونن باعث سفت شدن سطح نونتون بشن. حالا خمیر رو منتقلش میکنم به سطح سینی که دیگه الان کاملا داغه. خب دوستان عزیز، حرارت متوسطه. من دیگه گرما رو از بالای سر سینی احساس میکنم، پس خیلی آروم نونمو یعنی خمیر نونمو روش قرار میدم تا خمیر نبسته سطح ناصافش هم صاف میکنم. به محض اینکه من این خمیر رو گذاشتم رو سینی ببینید شروع کرد به پف کردن. این به این دلیل هست که سینی کاملا داغه و تنها عاملی که باعث پف کردن نون جو میشه وجود آرد گندمه، وگرنه اگر که ما میخواستیم برای پخت نون جو فقط از آرد جو استفاده بکنیم هیچ یک از این حبابا رو نمیزد. وقتی که یه طرف نون رنگ گرفت برش میگردونیم که طرف دیگرش هم یه مقداری رنگ بگیره. وقتی که طرف دیگرش هم رنگ گرفت سریع از رو حرارت برش میدارم. اگه خیلی رو حرارت بمونه نون در نهایت خشک میشه. برای اینکه نون جوها کاملا نرم بمونه تمام نون جوها رو هم دیگه میذاریمش زیر یه دستمال و تا زمانی که کامل خنک نشده از توی این دستمال پارچه‌ای درش نمیارم و این راز داشتن یه نون جو نرمه. برای نونای بعدی حتما سطح سینی رو به این صورت از آردایی که برشته شده پاک بکنید. خب دوستان، من بقیه نونا رو هم به همین ترتیب پختم و چه بوی کل خونه رو برداشته، بوی نون تازه. و بیاین بافتش هم بهتون نشون بدم. ببینید چقدر نرمه، عین نون لواش و نون تافتون همونقدر نرم و خوش بافته. و قبل از اینکه در مورد نگهداری طولانی مدت این نون جو بهتون بگم که خیلی هم مهم هست، یه موضوعی میخوام دلی باهاتون مطرح بکنم. حقیقتا من این نون جو رو 4 مرتبه پختم. 2 مرتبه اولش کامل نونم خراب شد و از بار سوم دیگه خوب شد و دیگه رسیپیش هم خدمتتون تقدیم کردم توی این ویدیو. و همونطور که من بررسی هم کردم این اولین آموزش هست از نون جو سبوسدار فلت روی گاز در کل فضای مجازی. یعنی من کلا هیچ آموزشی از این نون جو توی فضای مجازی ندیدم و این اولین آموزش هست. لطفاً تا جایی که میتونین از این ویدیو حمایت بکنین. اگر تا الان لایکش نکردین لایک بکنین، کامنت برام بذارین. اگر چیزی به ذهنتون نمیرسه حداقل یه کامنت قلب، گل، هر چی که دوست دارین برام بذارین و حتما این ویدیو رو برای چند تا از دوستانتون بفرستین.
در مورد نگهداری این نون جو، اول از همه خب این نون جو به خاطر آرد جو نسبت به اون نونای آرد گندمی خب زودتر بیات میشه و اگر بخواین الان بپزین و برای فردا استفادهش بکنین نونتون سفت میشه یک کمی. پس برای اینکه نونتون عین روز اولش تازه باشه، بعد از اینکه لای این دستمال کاملا خنک شد بذارینش توی یه پلاستیک بزرگ، درش رو محکم ببندید و داخل فریزر نگهداری بکنید به مدت طولانی تر و هر زمان که خواستین کافیه بذارینش بیرون یا به کمک ماکروفر یا توستر یخزدایی بکنین و دقیقاً عین روز اولش همونقدر نرم و خوشمزه است. در نهایت هم بهتون پیشنهاد میدم که ویدیوی آموزشی نون لواش سبوس‌دار رو حتما ببینید و اگرم دوست دارید که ویدیوهای بیشتر از من ببینید حتما روی این تصویر بزنید که کانالمون رو مستقیما سابسکرایب کنید. یادتون نره که حتما زنگوله کانالم روشن بکنید. تا ویدیوی آینده، خدا نگهدارتون.